قوما و دوستای گل سلام. امشب ما کست اکسایتید هستم، اکسایتید از این ریزن هستم که امشب کست بخیر چیپٹرے 14 اسٹارٹ نیشن را کتاب اسٹارٹ نیشن را قد شما شیرنم ای کست آخری چیپٹر از کتاب است. یک تنه کنکلوژن نام است گرور شما مطلب چیپٹر حساب نین منیزو کست آتر چیزا من خلاصه کتاب رو بیان، لیکن اصل مطلب انفارمیشن که مشا مین آرگومنت که این نویسنده دارم مطلب این می لاست چیپٹر از کتاب است. خب ما اکسایتد از خاطر ازی هستم که از گاه ترتزین از ما بود که ما کتابا رو بگیرم از دیگه زبانه بهترین کتابا رو ما بگیرم در آزرگی کست ترجمه کنم. یک خیال بود، یک ایدیا در ذهن از ما بود دیگه چر که لکایی کلو تایم میگیره. خوش قسمتی دوری ویدیو هستیم و دوری یوتیوب هسته، دوری فیسبوک هسته دیگه. اینی تکنولوژی والا سهولیات که مور ملاو شده دیگه ما امیر استفاده کردم در جایزی که ما لکایی کنم امیر کسته در صورت صوتی و در صورت آواز کسته همین کتابا کسته ترجمه کنید. تقریبا ترجمه حساب شد شد که مود زبان آزرگی خود رو بیان دیگه. امزو خاطر کسته یک خیال که بود، یک چیز که مطلب در صورت خیال بود، در صورت خواهش بود. این شاو کسته اولنہ استیپش کسته تقریبا مکمل میشه قدم زی چیپٹر که ما و اینی مطلب اکسایتمنت واسه دیگه. ما کسته ازو کی کووید هیت کدت ازو زمان کسته ما محفوظ بودی تامیال کسته، لیکن دزی چند روز کووید کسته در خانه از موم رسید. امزو خاطر کسته ما یک از متاثری هستم چر کی از خاطری چیزا که زده دی مطلب 3 دنه ویکسین کسته تقریبا زده دی که ما آخری شرکت بوسترز مگه اورم زده دی موضوع خاطر کسته سراچو قسنگین نیه، لیکن همون قضا سر رو داره که نتوالم قضا سرایش است که مطلب میتنه ما مطلب قصد کنسنتریشن که بخوایم کنم و قصد کنسنتریشن نداشته باشم دیگه. همزو خاطر اگر شما تفیل کردین که ما مطلب دیس اورینتم شم کم یا مطلب قصد کنسنتریشن نکنم ریزو کسته ما معذرت میخوایم از بو از خاطر ازی است که توالی فول ریکور نکنم. خب موری طرفی اناونسمنت شد، موری طرفی چیپٹر کسته منیزی چیپٹر کسته نویسنده ها کسته ای گوره کسته آرگیونه که خود صحیح مطلب اسرائیل کسته یک بوست داشت، مطلب یک اکنامیک بوست داشت خاص طور پر منی میدان تکنولوژی بسیار زیاد کافی ترقی کرد، خاص طور پر از 90 بعد کسته کافی زیاد اکسپینڈ کرد ترقی کرد. لیکن آیا میتونه گو تریٹ بلی از اکانومی باشه چر که یک ریزنی تر میتونه باشه که مطلب تر خود چی لیست مونه که مطلب اگر تو ایونتس را مطلب لیست ایونت را که مطلب باعثی یک تکنولوژیکل حساب کنو که بوم یک تکنولوژیکل فول تیز ترقی هم منی اکانومی هم منی تکنولوژی منی اسرائیل از 90s بعد شد دیگه. اگر تو اونا را لیست کنی اونا کسته تقریبا هیستوریکل ایونت است، یعنی واقعات تاریخی است که تمامیش کسته قدیگی خود یک مختصر وقت ملاو میشه و تمامیش کسته پازیتیو یعنی پازیتیو اثرن بلیگ دی کسته پازیتیو اثر داشت. بازم خاطر اثر از او پس طاقتور بود که مطلب اسرائیل کسته نه صرف اقتصاد چی کافی بسیار تیز ترقی کرد دیگه چیزیشم کسته لحاظ میدان تکنولوژی کسته بسیار تیز پیش رفته. نه مطلب لیست نه دیگه شما موضوع پیشم شاید پیشنا چیپٹر چیزا کدین اولنی شی ترسته که موگا منی پوری دنیا کسته یک گلوبال سرچ مطلب یک پلی انفارمیشن تکنولوژی شده، یعنی پوری دنیا کسته انفارمیشن تکنولوژی فول ترقی نمردما فول اداپت منه کنزیومر فول کسته زیاد میشه بزنسی کسته ایدن کتا مارکت کسته جور منه و دیوم کسته امریکن کسته استاک تیک استاک بابل کسته بزمی که مردما وقتی که انفارمیشن تکنولوژی که ما مردما کلان لیول که اداپت نه بس یک گلو کمپنی ها مطلب مومینگ نه مطلب فیسبوک گوگل تویتر یک گلو مطلب تکنولوژی کمپنی خلوه دمزی مینرز که گرمو توف کنی بس تمام از نه که مطلب پبلیک آفرینگ که منه مطلب استاکس خور یا شیرز خور که دمونه مارکت که سودان دیگه مردما چر که توخوم کد که مطلب هر سال تو ریترن میده. فرم سال اگر تو $100 امروز کسته اینوست منی اگر تو فرم سال ورده بانک میده بانک تو 1% کسته برای سیوینگ تو میده مثال میده ما عنوان مثال لازمی نه که اگزیکتلی میتر باشه. اگر تو برای استاکی گودن های گروت والا کسته میخریدی یو کسته میتونی دبل شونه تریپل شونه مطلب 7 تایمز شونه که مطلب اگر تو در بانک میشتی تو میتونی 100 سال بگیره کنین 200 سال بگیره اینجا منی چند سال تو
ریترن میده. واقعی در شده بعض مردم ها که کافی مردم ها که بیلیونر شدن شما میگن که میالم ریچست مردم های دنیا که مطلب من یو اس است اکثر شی قد تعلق شی قد تکنولوژی سکتری هستن. دیگه مگه استارت مطلب چر کی ببل کد از مردم ها که تو مکد که از پشت اپورتونیتی تو مکد که دیگه نو ایده دیگه نو تکنولوژی د کجای که مو بور منیزو که است انویست کنی بدونزو خاطر که است ونچر کپیتال هم کافی زیاد بود. چر که اسرائیل هم تکنولوژی کافی انویست کرده روخشو طرف بود حکومت هم که است فیوریبل کندیشن بود دیگه بس خامخا بس مردا ونچر کپیتالز اونجا زیاد مایم زیاد انویست نه بس کمپانیایی که کامیاب شدن نه استاک خود امریکا آفر نه که استاک آفر کردی بس مردا استاک خرید بس خامخا دیگه نه تمامش پیسه چر که در صورت ونچر کپیتالز با چای که تو کمپانی تو یک دفعه کامیاب شد تو واتور که است پابلیک آفر کنی بازار کس میخره دیگه. فر مثال در جایزی که یک دن اینوسترز باشه تو میتونی میلیونز اف اینوسترز باشه هر اینوسترز که است گوش یک شیر بخره دو شیر بخره بازیش هزارها دن میخره معلوم داره نه تامش پیسه دیگه که بنی استاکی که دمنی چیزی مای دمنی کافرز مگه در انگلیسی که است من خواستم یک متبادل لفظ برش آزرگی کردم در ذهنت من کس نمیاد بلکه اگر ما بگید دمانی دخل آزرگی ما چر که من دکان که نرمالی پیسه کی سیزن او دخل کسته شو آزرگو کسته ترم دخل کسته استعمال یا صندوق کسته استعمال لیکن دخل کسته کافرز کسته بس خامخا دیگه من دخل شی کافی پیسه که مات بزو اونمی طریقه است که مطلب نه پیسه کماینه. خب دیگه یه دو ریزن چی که است سیمنه ریزن چی ترسته که ما قبل شیر گفتم که مطلب ونچر کپیتال جمپ استارت شد من اسرائیل یک ریزن چی که جمپ استارت شد از خاطر ای که حکومت چی یک پروگرام ارنج کرد که موز پیشته بارشی گپ زدی که یوز ما پروگرام بود که مطلب فیوریبل کنڈیشنز کست پیدا کرد یعنی حکومت هم کست پیسه کست انویست کرد بس فارنرز رم کست که اونایی که میمات انویست کرد در بدلیزو کست حکومت هم کست در مقابل شم قزمیچ کرد یا زو کد زیادتر یا مطلب کست چیزام کرد یعنی مردم که فرم سال تو میخواست که اونجا انویست کنی نه صرف پیسه است مات از گارانتی کست پیسه حکومت هم کست در مقابلش کست میمات اگر تاوان شد پیسه حکومت مرافت کست پس پیسه است کم شد پیسه حکومت کرتا مرافت اگر کامیاب شد بس حکومت کست کامیابی کش نمیکرد بلکه دستو دونزو قیمت که او اما خز انویست کرد تور کست سودا میکرد دیگه مطلب تا فیوریبل کندیشنز مطلب ناچیده کرد و پنجمنا ریزن چیز خاطر زیم که یک کلان پیمانه وقتی که سوویت یونین میده شد وقتی که شوروی سابق از بین رفت در 1992 چیزه کسته در 90s کسته شما خبر هستین دیگه باز یک کلان سیل مهاجرین کسته از اونجا که امات اکثرش مطلب یهودی هایی که از رشیا قد ایست یوروپ که اونامات و منیز نکست اکثریش انجینیر و دکتر و ساینتیست بود و ای کسته یک بوم کد اکانومی اسرائیل رچر که خامخا دیگه ساینسدانا و دکتران انجینیرها جاب جور نه دیگه جاب کریئت نه باید کسته و او کسته باعثی های تک چیزی بود. از بعد کسته اوسلو پیس کارت کسته مطلب یک تلاش انترنشنال بود در 1993 که مابین فلسطین و اسرائیل کسته صلح کنه من فلسطین اسرائیل که صلح کرد بس عربا خودن چی دیگه ملک ما مطلب چر کتاب کم گالی کاش دیال خو جدید شما خبر هستن که اکثری عرب ملکا کسته رابطه خو قد اسرائیل کسته تقریبا درو نارمالایز کرده. به هر حال مو کسته موری مطلب مگینی واقعات که شده نه تمام تاریخی واقعات هسته مهاجرین که ما اکثر از نه دکتر انجینیر فول د کلام پیمانه ما که یک دم آبادی زی کسته یعنی 1/5 چی اضافه شد یعنی مطلب از منی هر 5 نفر که تو توم کدی یک نفرش یک نو مهاجر بود که و سابقه روس سابقه شوروی کستم جماعت و اورم کسته های کوالیفاید آدم کستم. خب دیگه تو مطلب اینام گه اگر فرم سال امی واقعا کسته که مو شده اثرای امجناس دیسته گم شنه یعنی مطلب از بله گلوبال مارکت کسته انفرمیشن تکنولوژی کی چیز است او کسته دیسته مارکتش کسته دیسپیر شنه ونچر کپیتال درایو شنه چه که تعلق شد انفرمیشن تکنولوژی است بس امو تر کسته ایمیگرینس مطلب رفتار شد اسرائیل امادو کسته کم شنه یعنی نو مهاجرین کسته نه بس امو تر کسته پیش حکومت پیسه نه حکومت کسته چیزاش کسته درایو شنه و امو تر یک امن کی مطلب یک چانس بده اوسلو پیس پروسس کی مطلب یک موقع امن در چرکی برای چیزا کسته اینوستمنت امن کسته لازمی است
پس اگر فرض مثال امنا تمام شست استیز بین بوره آیا اکانومی اسرائیل کسته تمام شه ولنریبل است مطلب یک سوال است که آتر کسته دباریزی کسته پسان بس یک بر سوال خود کسته جواب میده مگر نه ایتر نیست مطلب از منیزی 5 واقعه که مطلب 5 تاریخی ایونتس 5 تاریخی واقعات که گفته یک چند دنیش کسته آلریدی شده فرض مثال کسته در 2001 टेक्नोलॉजी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की मतलब स्टाका के वो स्टाका वो बल्श कस्ता बर्स्ट कस्ता शुद्ध दिगा स्टाका अचानक कस्ता था पर चीज़ कस्ता मतलब यार दोबारा कम पिक करत एक चंद साल पेश नाल कस्ता दोबारा था पर बहरहाल दिगा मतलब एक कोनो रीज़न कस्ता टीम कस्ता एक पीस एकॉर्ड के नाम मतलब ये तक के मतलब चांसेस की नाम मतलब कत फ़लस्तीनिया में तनासुल का नाज़ बात कस्ता فلسطینیا خودتون شما خبرین که یک انتفاده یک مزاحمتی چیزا که استونا که شروع کرد که تا امروز را که است جاری است البته فلسطینیا هم تو مزاحمت خود جاری است لیکن عربی استیتا که است ریلیشنشیپ ور که است درو نورمال نتیجه اونو مطلب شما خودتون چطور توکن که آیا چانس پیس د اونجی است د میډل ایست است یعنی که مطلب میتونه چیزش نمگه تو مطلب انتفاده کی چیزا که شروع کرد فلسطینیا که منیزو काफ़ी बॉम्बिंग व खुदकुश हमला वगैरह बहुत ये मतलब टूरिस्ट इंडस्ट्री इसराइल काफ़ी तावान दच्चर कि खुद हम खबर हैं कि उनकी मरकज़ी से इब्राहिमिक रिलीजन है मसलन इस्लाम है कि इस खातिर बैतुल मुक़द्दस मरदमा माय दिगर चर की पैदाइशी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मंशुदत व फौज किश कस्ता द यरूशलेम शुदत मतलब खाने ईसा कन की महल्ले आबाई इलाके हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है بزنزو خاطر کست برای عیسایان کست مقدس است بس برای یهودیا خامخا مقدسه که اکثر پیغمبران کست در منجی در دنیا آمدن و منجی کست فوت شدن بگستان کلان قبرستانی پیغمبران کست و منجی است مطلب خاص طور پر جیویش پیغمبران کست که مطلب مسلمانان مانه اونار کست عیسایان کست منش مانه به هر حال نظمنی تاپیخ کست برو بدر نشنی دیگه او چیکار میشه که مطلب فلسطینه که انتفاده نه مطلب توریسم اندستریز نعرف چیزانه لیکن اصل سورسی اقتصاد از نه که مطلب انفارمیشن تکنولوژی بود که است در جای که است ممنه و یک چیزی دیگه که مطلب او یک زمان که مطلب یک کلان ایسا مطلب ایمیگرینتس یا مهاجرین که سوویت یونین که آمد در اسرائیل که است در 1990 که است اونها یک دفعه چند میلیون آدم آمد لیکن از بعد که است دستی خوش شد دیگه هرچی پس که بود تقریبا اکثر شکست آمدت بزمزو خاطر که است دیگه او رفتاری جو مهاجرت که است لوشت بزو خیلی کوالیتی که مطلب مهاجرین که مطلب تو میگی دکتر و انجینیر و ساینتیست راشه خوب خامخا دیگه از اول دسپیرش اینیم که است میتونه اقتصادی چیزر که است چیزا کنه بس اونگه تمام از اینا شدم فرم سال که است تمام کتا چیزا که شدم مثلا اقتصادی چیزا که است گلوبال لیول چرکی مارکت که است کم تا پرده استاکای انفارمیشن टेक्नोलॉजी वाला कस्ते कंपनियां वजमजो खातिर वेंचर कैपिटल मनी पूरी दुनिया वेंचर कैपिटल यार शmo खबर नहीं मैं बार-बार डिफाइन करता हूं वेंचर इज एडवेंचर मायोना की अर्ली कंपनियां की मतलब तवाल खुद साबित न करे तो बने मुझे इन्वेस्ट नहीं बेस्ड की बेस्ड द उम्मीद है कि मतलब ये पोटेंशियल लरे की सक्सेसफुल चुना हुआ पैसे इस दूर कस्ता काफी चीज़ा करना चंद बराबर करना लेकिन मैं तना के इस्ते जीरो करना कर मतलब तावान करना मतलब उस खातिर रिस्की चीज़ है बहरहाल दिगम गवाइल की वेंचर कैपिटल श्रिंक कदा मनी पूरी दुनिया के इस्ते निस्बत दिगा मुल्का मकदार अजू के इस्ते मनी इसराइल के इस्ते ज़्यादा चीज़ा दिगा यानी आज 15% के मतलब एक वक्त की वेंचर कैपिटल फुल द दुनिया की ज़्यादा वो ज़मान के इस्ते हिस्से इसराइल एज वेंचर कैपिटल्स के इस्ते 15% पोज़दा फ़ीसद دیگه الان که در پوری دنیا که است ونچر کپیتال شرینک کرده مقدار شکسته لیکن منی اسرائیل که است شرحی ازو که است یعنی حصه اسرائیل از 15% تا 30% که است رفته یعنی متبیر نشون ده که مطلب اقتصاد چی ریزیلینت است با وجود از اینکه گلوبال اکانومی در سلو داون نه استه مشرفتار شکسته لیکن اسرائیل که است دمنیزو که است تک چیزش که است نشده مگر ازو کدام کلان خوبی درسته که شما خبرین دمنی امریکا که است 2008 خاص طور پر یک کلان کرش شد من اکانومی و یک ریزن که مطلب کرش کرد وی تربط کی بینکا که است مردمار که است قرضه میده دور که است سب پرایم مورگیج مگه مورگیج مطلب
شما شاید شنیدین وقتی که تو میخوای بوری اولی بخری در منی امریکا کسته بس بینک است 2% خو سالانه اینکم تو کسته چی قضا است خو تو میگه ما این قضا اینکم بزو اندازه میزنه خو تو می پورا میتونه نمیتونه واسه تو اونای مطلب کردیت ریتینگ تو چی قضا است یعنی ازی پیش اگر تو که قرض گرفته قرضا واپس کده سر وقت یا نکده بس اگر تو فر مثال پیش قرض گرفته دی و یک خوب هیستوری داشته قرض گرفته قرضی خور سر وقت کسته تا کده ادا کده قد سود سمیت کسته بس تو اگر خوب کردیت ریتینگ داشتی بزیرم کسته اونا تو اونک خود تو جاب داری نوکری داری که اگر فر مثال قرض که تو میخری برای اولی میتونه 5 سال بگیری میتونه 10 15 25 تا 30 را کسته انتر مطلب مورا دیگه تو میتونه منی چند سال پی کنی منی 5 سال 10 سال 15 سال 20 سال 25 سال هر شخص که مطلب تو کی کم کدی بس ریٹ زیادتر هر شخص که دراز کدی ریٹ کسته کم تر میشه ریزن یه ترست که لانگ ترم تو انترست میگیری دیگه بزمزو خاطر کسته تو اون که تو پی میتن نمیتنی که اگر تو پی میتنی است مطلب تو خوب جاب داشتی بعضی وقت کسته 20% داون پیمنت به داون پیمنت مطلب نال فر مثال تو یک اولی میخری ما مثال برای از این آسان کنم ما یک ساده نمبر میگم فرض کو تو میگی $1,00,000 کسی قیمت اولی نرمالی مطلب تاو بالا است دیگه بعد دهاتی علاقه میتونه کم باشه شهری علاقه میتونه منی میلیونز بور بزمزو خاطر کسته ما کسته صرف اینی قض مگم کی چیزا کسته یک آسان نمبر فر مثال کسته 1,00,000 بس 20% 1,20,000 میگم خب اگر تو 20,000 داون پیمنت دادی بس 80,000 شرکت بانک پی نه برای تو کسته نه تو قرض میگیره بس تو رفتار سود میده که مثلا 5 سال 10 سال 15 سال 20 سال 25 سال 30 سال اینی کسته مورگیج میکنه بس یعنی که تو کریدیت ریتینگ تو خوب بود نوکری داشتی بس تو کسته داون پیمنت داشتی بس تو کسته پرایم مورگیج کسته حساب میشه یعنی خوب کستمر تو حساب میشه لیکن اگر تو بیت کریدیت هیستوری داشتی داون پیمنت تو کم زیاد شد منیشی فر مثال کسته یا اینکم تو قص برابر نبود که مطلب تو پی بیت نه تنی یعنی کسته سب پرایم مگه مسئله ترسته که منی بانکا کسته نرمالی د امریکا کسته ما سب پرایم مورگیجز کسته سودا کدو بازورم کسته یک چند بانکا که مورگیج کرد بازو یک فندز کسته اونا چیکار کرد که لون از مورگیج ها کسته خریدد از پیش بانکا بازو کسته دیگه خریدنی چند دیست شدد یک قرض از چند دستریزی که مطلب سود بگیره مطلب یک آدم است که شاید سود تو پیت نکنه دستریزی که تو سود از میگیری یک آدم که د سود چیزا نه میگیره دیگه گروپ سودانه دیگه گروپ سودانه د زی سنس که مطلب مو سود که از که تو میگیری امور اونا بگیره تقسیم کن هر کس منی شیر کسا بازمزو خاطر وقت که مردم کلو قرض داد او قص که مطلب مردم پینه تنسته مردم فالتو تر قرض داد مردم سپندینگ زیاد شد دیگه باز مردم وقت که دیفالت کدو شروع کرد یعنی مطلب قرض گرفت اولی خرد پینه میتونست بس بانک خود رو واپس میگیره اولیار بس لیکن مسئله ترسته که پیسه بانک خراب دیگه خالی اولی است بس خریدار نه بس اون تر چیکار میشه که اون تر دیفالت کنه قیمت اولی تمام پر در جایزی که بانک فایده کنه بانک است نقصان نه بس پینه میتونه پی بیک نمیتونه بس نور کسته یک چیزا مگاینی چیزا کسته اینی سب پرایم والا کسته من اسرائیل نبود البته از خاطری چیز نبود از خاطر زی بود که بانکینگ سیستمی اسرائیل کسته در 1980 که بود در منی ملک کسته های انفلیشن بود یعنی رفتار گرانی فول اچانک فول تیز شد بس کسته بازینچ کسته چیکار میشه که مطلب واز بانک ها کسته نمیتونست مطلب قد اکانومی کسته کوب کنه بازینچ کسته حکومت اسرائیل قد حکومت امریکا قد IMF RC گروپ کسته فول سخت رولز کسته دبلی بانکینگ سیستمی اسرائیل مینداخته وای کسته چیکار نه که اکانومی از نار کسته استیبل نه یعنی مطلب کسته د تور مثال د نارمالی وقتی که تو کو کمپانی استه بزنس نارمال آدمانه وقتی که فرم سال کو بزنس استه کو تریدر استه وقتی که تو د پیش بانک موری بانک است تو میتونه لیوریج والا لون بده یک تایپ لونی نه که فرم سال تو مور میگی ما که مورگیج رقم گفتم که فرم سال تو میگی ما میخوایم $1,00,000 والا اولی بخرم بزنم که خود تو 20,000 شد تو بدی 80,000 تو کسته بانک میده تو مطلب ایکوال تو ایکوال هم یعنی مطلب یک برابر قد یک برابر یعنی مطلب تو 100% نمیده لیکن اگر تو کمپانی هستی تو یک تریدر هستی یا مطلب تو چیز هستی وقتی که تو د پیش بانک بوری من اسرائیل که مطلب ور کسته لیوریج لون میگه خب مثلا تو میخوای استاک کاروبار استارت کنی اون چیز تو لیوریج میتونه تو میتونی لیوریج کسته استعمال کنی یعنی کانسپت لیوریج یعنی است فرض کو که تو $100 داری خب
اگر تو فر مثال 5-to-1 لیوریج کستا اگر پالیسی فاینانشل پالیسی یک ملک کستا باشه مطلب شسته که تو 5 برابر پیسه کستا تو میتونی از بانک کستا قرضه بگیری برای یک مدت برای خاص وقت کستا. این مطلب اگر تو 100 روپیه داری 1 to 5 میشه 500 روپیه کستا تو میده. خب لیکن در منی امریکا مگه ای چیز است ای کستا 1 to 26 است، یعنی تو 26 times کستا تو میتونی لیوریج کنی. منی امریکا اگر تو مثال یک دانه چیز است، یک تریدر است یا مثال یک کمپانی است، اگر تو ایسیت است تو $100 است، بانک کستا تو میتونه کستا $2600 کستا بدلی شد. و امی مسئله که در منی یوروپ ازی کدام مگه بده منی یوروپ کرتا 1 to 61 باز بانکا کستا آفر کنه، یعنی مطلب اگر تو 100 یورو داری در طور مثال کستا تو میتونه 6100 یورو کستا در بدلی 100 یورو کستا تو لیوریج کنی، مطلب قرضه بگیرید که برای تریدینگ برای کاروبار یا فر مثال کستا برای کمپانی کستا تو استعمال کنی لیوریج کستا دیگه. تو مطلب اونام مو کافی کنزرواتیو، یعنی مو کستا لیوریج هم که مو میدی صرف 5 برابر میدی. درنگی امریکا و 26 برابر نمونی، یا رنگی یوروپ بری باز بینکاش کستا تمام شنه تا 61 برابر کستا تو لیوریج کستا نمیده در منی چیزا کستا. ولی منی استاک کستا زیاد خاص طور پر چیز کستا زیاد شمزو خاطر مردم پورا اینکمش کستا از گیرشی مورچه که بعض اوقات مردم تر توخو نخو یاره یعنی چیز کستا کافی گرو کده، یعنی مطلب یعنی استاک که ما خردم یعنی مطلب درو تیز گرو نه و تو اکسپکت نه که یار یک هفته بعدی کستا قیمت ازی فول بال مور بس تو چکار نکی مگیار ما اگر فر مثال 100 روپیه اینجا انویست کنم فر مثال اگر 5% بال برخ مار 5 روپیه ملاوش دیگه 5 روپیه ما فایده نمونه یک هفته بس تو میگی اگر خوی اگر میتونه دمونه یک هفته کستا 5% تو مثال ما تو آسان برای آسان کدوم خب تو میگه اگر ما جایزی که 100 روپیه انویست کنم ما میری بور قرضه بگیرم لیوریج کنم هم 100 چیزی خور کستا در برابر ازو کستا فر مثال 10% برابر لیوریج بگیرم یا 100 برابر لیوریج بگیرم فر مثال تو 10 برابر لیوریج میگیری خب 100 لیوریجی 100 تو کستا 1000 میشه بس تو دازی اکسپکت میکرد جایزی که ما 5 روپیه فایده کنم اگر 1000 قرضه گرفت 1000 رو منیش انویست کنم که مر در بدلیش کستا 50 میشه. لیکن what if گفتین ریزہ what if که اگر یک کستا تو غلط ثابت شد جایزی 5% بال برو کستا 5% تاو بره بس اگر تو 5% تاو مپری در جایزی که تو 5 روپیه تاوان کردی تو کستا این دفعه چیکار میشه تو 50 روپیه تاوان نی، یعنی اگر تو ټوټل سروایت 100 روپیه دیگه نصف رفت سپیشت لیوریج یعنی تر میتونه خطرناک باشه دیگه. مزو خاطر کستا بعض اوقات بعض مردم پر سرمایش وایپ اوت میشه بلکه قرضدار میشه در من چیزا کستا. مزو خاطر لیوریج کستا کم خطرناک است. به هر حال یک یہ مطلب من کتاب نبود ما مطلب یک کامنتری اس خود کستا من شامل کردم از خاطر ازی که بعض دوستا کستا میتونه کانسپتس کستا ای بریش نو باشه بس ما خالی کستا میخواست میگه اکسپلین کنم. خب از بعد کستا مگه گبی چیزر میزنه گبی وینچر کپیتال میزنه یک گفته که مطلب یک چیزی که مطلب میتونه تاوان کنه اسرائیل برای اقتصاد چی वो वेंचर कैपिटल है. बस गुफ्ती कि वेंचर कैपिटल कस्ता साइज शी कस्ता काफ़ी श्रिंक कदा دیگه. خب بس वेंचर कैपिटल्स कस्ता मने اسرائیل कस्ता आमतर की بینکایش कस्ता کنزرواتیو بود بزینش कस्ता समझाونه की वेंचर कैपिटल چطور मने اسرائیل कस्ता محفوظ تر است از دیگه جای کدام گوی یک ریزن چیز خاطر ازی است की مردم مثلا کستا از वेंचर कैपिटल्स इन्वेस्टमेंट के मुशा वही तरह से क्यों ना पूरा पैसे किस तरह मिल रहा है नाल फर्म सालों ना मगर वो आदमी के बड़े वेंचर कैपिटल इन्वेस्ट ना वो मतलब एक चंद सोर्स पर एक सोर्स इसको जामा है कि हमें पैसे पेंशन्स के मुशा शुरू खबर पेंशन सिस्टम में है ना कि फर्म साल माँ कारना शुरू कारना नेगो कस दिया कि कारना में यार चास के मतलब माँ कारीगर रस्ता आज हर पेचेक از هر تنخواه که تو میگیری یا کسیش کسته که پرسنتیج زو کسته کټ میشه طرف حکومت کسته باز امور کسته برای تو جمع جمع 30 سال بعد 35 سال بعد یا 25 سال بعد هر چقدر دیر که میچور میشه باز اون پیسه که هر چقدر که جمع شده including profit کسته including interest rate تو یک مشت کسته تو واپس کسته میده اونو کسته مطلب یک پنشن است تو کسته حساب میشه دیگه بس چرکی مطلب از هر پیچه کی लाखों आदम या मिलियंस ऑफ आदम की शुल्क बस काफ़ी कट्टा अमाउंट है दिया बस उच्च कारण कि मतलब दे पूरे पेंशन फंड है ना मतलब 3 to 5% इससे 5% ऐसी चीज़र के साथ फंडिंग के साथ पैसे पेंशन के साथ इनाच कारण कि इन्वेस्ट ना था मनी वेंचर कैपिटल्स के साथ मनी स्टार्टअप कंपनियां
بس اگر بعضیش میتونه فیل شنه، لیکن اگر وہ اسٹارٹ اپ کمپنی کسته کامیاب شد بس چند برابر شد معلوم دار کی فایده کسته دزو اونایی که مطلب پنشن فند منیجمنت کسته دزونا کسته ملام شه و امو تر کسته انداومنت فند کسته انداومنت فند د کانسپت انداومنت کسته منی از مو مستمو کسته ور وقف مگی د طور مثال گو کس زمین داره کسته زمین هر کسته برای امام بارا وقفونه یا برای لایبرری وقفونه یا فر مثال برای گو چیزی دیگه کسته ور وقفونه دیگانی وقف که مشه دیگه اینجا کسته مردم کسته انداومنت فندز داره فر مثال کسته برای گو خاص چیزا کسته اونا کسته گو فند کسته میله بزمو فندز سو کسته یا گو سورس اینکم کیو فندز کسته داره اونا کسته 3 to 5% زیر کسته منی ونچر کپیتالز کسته استعمال مطلب ریسک کم دیگه 3 to 5% اگر از گیت بورم وقت کټه گبنی لیکن تمامیش خو نموره منی تمامی استارت اپس کی تو انویست خو نموره لازمی کسته یک اگر فرض مثال 10 دنش ناکام شد 2 دنش کامیاب میشه که 1 2 دنش کامیاب شدم خب تمام ورکست نه صرف کور نه بلکه طرفی پروفیت مورینی کانسپت 3 to 5% کسته اینج کسته کافی انترستینگ است علاوه انداومنت فند کسته یا وقف والا کسته فندا کسته اینجی ساورن فند کسته است ساورن مطلب یک ملک کی آزاد ملک است و ساورن مگه بس ساورن فند است که یک وقت حکومت کی پیش که پیسه است حکومت باید منی استاکس کینه पैसा इन्वेस्ट करें या स्टन मनी बॉन्ड्स इन्वेस्ट करें या मनी मार्केट के इन्वेस्ट करें और किस्ते सावरन फंड्स में बस हुकूमत हम किस्ते मनी उसी की मतलब मनी शेयर्स कंपनी आ रहा में खरा है स्टार चीज़ें मर्दमारी या मतलब वो बॉन्ड्स में खरे हैं तो मतलब इन्वेस्टमेंट की हुकूमत 3 to 5% ज़रूर मनी मुख्तसिर स्टार्टअप्स में पेश हुकूमत पैसा तिगार ट्रेंड दिल खास में करना मनी प्रिंट करना मजाक मनो लेकिन हकीकत ये में इसका बहरहाल मतलब शो तो कि मतलब सोर्स वेंचर कैपिटल کسته نه مطلب یک کنزرواتیو سیستم انداختن مطلب اگرچه مکده گلوبال لیول ونچر کپیتالز شرینک کده سایز شی لیکن پرسنتیج اسرائیل کسته اینجا زیاد شده بزموگه که اگر ونچر کپیتال ڈرائی اپ کرد یعنی کسته اکانومی اسرائیل کسته نمیتنه گرو کده یعنی سروایول اقتصاد اسرائیل بلیزی که مسلسل گرو کده بوره اگر گروت استاپ شد اکانومیش کسته از بین میتنه بوره چرا که کانسپت بله گروت است بس ونچر کپیتال یک کلان عنصر ازی است چرا که ونچر کپیتال اویلیبل بود خود نو استارت اپس فاندینگ شده دیگه بس نو استارت اپس پاسیبل ازی است که نو کمپانیا کسته باید او کمپانیا کامیاب شنه بوره کسته آی پی او مطلب initial public offering کسته داشتاش یا stocks shares کسته دمانی چیزا کسته سودا کنه من دیگه بس همو تر کسته اگر یک خطره دیگه که نام تر کبش مزنو است که اگر گلوبال اکانومی شرینک کنه ریزن گلوبال اکانومی د اقتصاد اسرائیل چی تعلق در خاطر ازی که نصف جی دی پی اسرائیل کسته یعنی نصف خرچه حکومت اسرائیل کسته از اکسپورت ماه اونم خاص طور پر ٹیکنالوجی بس اگر ڈیمانڈ ٹیکنالوجی کم شنه یا گلوبال اکانومی ونی ریسیشن بوره یا مطلب سلو ڈاون شنه بس کسته چر کی مردمانه میخره دیگه وقتی که اکانومی سلو شد یا ونی ریسیشن رفت دیگه بس مردم قوت خرج نداره که ڈیمانڈ که د گلوبال لیول کرد بس ایکسپورت کم میشه بس نصف اقتصاد از نکسته دیپند دبل چیزا کسته یک اونو جگم کسته میتونه چیزاش نه بس یک ریزن دیگه هم کسته او است مگر مثلا کسته نیوکلر چیزی ایران هم کسته کلان خطر است برای اکانومی اسرائیل چطور مطلب خطر است او تخونی که مطلب ایران مطلب صبح اگر نیوکلر بام جور کنه با اسرائیل رده مطلب عقل مطلب قبول نمونه خاطر ازی که اسرائیل فول یک ریزه جای بسیار یک بریک ریزه جای است پالوش است لبنان است سوریه است مصر است که تو که اونجا نیوکلر استرایک کنی ولی خود تو قد از یک جای لبنان هم زدی چیزا اثرات زبله لبنان هم موره مردم کست از بین موره بله سوریه هم موره بله چیزا هم کست موره بله مصر هم موره بزمزو خاطر کست مطلب شاید عقل قبول نکنه که مطلب ایرانی کسته ای چیزا رو استعمال کنه بس خاص طور پر که فلسطینی هم منی کلان پاپولیشن چی که منی دو ایریش کسته قد اسرائیلیا کسته کرده چسبیده دیگه رنگ منی یوروشلم بوده دیگه غزه و ویست بینک بوده خود نمیتونه ایرانی که دیونج دی کسته چند میلیون فلسطینی هم کسته بکشه و چند میلیون کسته چیزا رو لبنانی هم قد از ایرانی جایی که بکشه و دیگه متر کسته میلیون زفاده مای دیگر هم کسته ناقص کنه مطلب ایبی کنه مطلب یه عقل قبول نمونه خوب از کی وقتی کی مطلب چانس زینی که مطلب ده پس نقصان چی منی چیز نقصان چی منی زی است که مگر ایران نیوکلر بمب که جور کرد
بس دیگه عربام که است ترس مخوره بزو چیکار بشه که اونام که است نیوکلر طرف نیوکلر چیزا موره بما مور بزو چیکار بشه که آرم ریس شروع میشه بازار ملک عربی کوشته که نیوکلر دیوایسز داشته باشه و تعداد زیاد کنه ریزه کلو کم دیگه شما خبرین که مردمان مطلب نیوکلر و حکومت دارو که است چی کارانه قدرتی که است از درون گرفته تا درونی سمندری که است منیش گرفته تا جاز بردارشی گرفته تا هزار نوع اقسامش که است دیوایسش که است در جور میشه دیگه خوب از یک آرم ریس که جور شد بزو چیکار میشه که ایران جور کنه عربی ملک افزایش شروع کنه باز مردم ترس میخورم میگه اینجا اینی تایم میتونه چانسی یک نیوکلر وار که است اینجا باشه بازو چیکار میشه که اونای مردمایی که اینوسترز است سرمایه‌کارا که است ترس میخورم باز اونا که است دزی ایریا سرمایه‌کاری نمونه اینی که است تام کلانترن تریت است برای چیزش که است خطری زو دینی جسته خب ما تا اینجا که است گفتی یک خطره دیگه هم که است اینجا است و خطره درست الان که اسرائیل که است به طور مثال که است اقتصاددان که در یا پروفسورای که مطلب منی کالجایز نه که است پڑھاونه منی دنیا که است مثلا که است یک بازی ټاپی آدماش است نه که است مثال طور پر چند نه که است نام میده منیش که است مثال طور پر که است از 1971 تا 2000 که است از 1971 تا 2000 اگر تو پروفسورای که اقتصاد پڑھاو میکرده ریسرچ میکرده من اقتصاد پیپر از نار پابلیکیشن از نار که تو کنی چیزا که است اسرائیل فرست ماده مای منیز که است نی هر پروفسور چندن پیپر که است پابلیکیشن انگلند که است دیونه مای جرمنی که است نسبی برابری چیزا مای یعنی خوب از اینجا که است مگه تو کمپیر هم کنو نه مثلا که است اسرائیل که است ٹھیک مطلب ٹاپ انگلند دوم نمبر لیکن منی انگلند و اسرائیل چه قص فرق مطلب اگر فرض مثال یک دونه پروفسوری اوریج رو درو گفتم مثلا اگر یک فرض مثال یک دونه پروفسور د منی کمبریج فرض مثال که است دادن پیپر پابلیش کرده باشه اسرائیلیا آفت برابر است اون چه که است اون اوریج یک پروفسور 70 دونه چه 70 برابر آفت برابری انگلند که است بیشک مطلب اسرائیل فرست انگلند دوم لیکن فرق شم باشه متوقع که آفت تایم است بس جرمنی سیم نمبر لیکن جرمنی که است چه قزمونه نسبی برابری برطانوی چیزا که است اوریج رو مونچ که است درو گپش لازمی نه که یک پروفسور میتونه کم کنه یک پروفسور میتونه فول زیاد پیمانه که است چیزا که مو اوریج که مو درو گپش نه نه که گبی اوریج نیست وقتی که مطابق در اسرائیل که است ټاپ لیول اکانومیست داره بس چیز وریه مطابق د اقتصاد نه که است چیز تاوان ورسته تاوانی است که مگه کونه پروفسورای که درو باکول بشه اونا که است ریټایر میشه نو پروفسورا که د منی میدان کې مایا اکثر از ناکی مطلب جوان است و رایزینگ استارز است که است میتونه باشه اونا که است اسرائیل ریلا کده اونا که است بار ملک مور برای پڑھاو کدو که است یعنی برین درین که است نام یک خطر که است د منیزمو که است موشه که مطلب مو ټاپ پروفسور که است لوز کنی و اکثر از اون آدمای که رفتن اونا که است پروفسورال درو گپ میزنه اونا که است واپس د اسرائیل که است نماده دیگه مطلب تقریبا نام گاده اسرائیل که است تقریبا 2000 دنا اسرائیلیا که است پروفسورز که است از اسرائیل رفته طرفه که مطلب دونا د یونیورسیتی بار که است پڑھاو کنه و اونا که است دوباره که است واپس نماده مطلب اینیم یک کلانترین خطره از مو است و سیمنه خطر مطلب یک خطره دیگه که مطلب اینا درو چیزش میزنه وی درسته که مقدار آدمایی که منی اکانومی که است پارتیسیپیت منی اسرائیل که است زن و مرد که است کار نه لیکن اون که است یک دو گروه درسته که اون که است خاتونو که است کار کدونه میله و علاوه از نه که است اونا که است منی میلیتری سرویس نمونه و او میلیتری مطلب تر اکسپریانس رمیده که شما ویدیو ارس پیش کوش کرده باشین خبر میشین که مطلب چقدر رول میلیتری برای دیسپلین کدو از نه برای سیتی سکیلز جور کدو از نه برای دوست و نتورکینگ جور کدو از نه که است امپورتنت دیگه این دو گروه کی است یک الترا ارتودکس مطلب بسیار سخت متعصب جویش مردم اونا که چیکار اونا مومنی میلیتری سرویس دمنی خلاف عقیده ما که مطمئن فوج که است صرف کنه دیگه از خاطر باز حکومت اسرائیل که است اونا چوت داده دیگه اونا وقتی که میگم فوج نموره بز مسئله از نه ایترست که اونا اسکیل زیاد نمیگیره
دوست جور نمونه نتورکینگ نمونه باز این ترکسته اونا کسته از منی معاشره کسته کٹ مونه باز علاوه از نه خاتونی خم پڑاو کدانه ولی بازم ترکی منی از منی مسلمان که مطلب یک سخت گیر گروپاش است که خاتونی کسته برقا میده اینجام کسته سیچویشن اون مترسته باز نه صرف خاتونی پارتیسیپیت نمیکنه میله بچای اون کسته منی فوج نمیله باز از خاطر کسته نارمال اسرائیلیا مگشره رفتاری ترسته که 84% مرتیکو کسته سری روزگار است و 75% خاتونو سر روزگار است نارمال چیز را مگه لیکن امی الترا ارتودکس جیوز کسته یعنی او چیزایی که بسیار سخت مذهبی است گروپش کسته اونا منیز نکسته چکار امی چیزا کسته اپوزیت است 79% مرتیکوش بیکاره و 73% بخشش باشه 79% خاتونوش و 73% مرتیکوش 73% مرتیکو بسیار کلان تعداد است که مطلب ناکسته چکار نه بیکاره دیگه د اقتصادی چیزا نه بلې پیسې حکومت کسته میچله و دیگه گروپ چیز است اونا کسته عربا است که دمنی اسرائیل است دیگه عربا نه صرف خاتونو کسته کارگردان میله باز مرتیکو شرکت است چرک حکومت اسرائیل دمنی فوج نمیله باز ناکسته چکار شالان که مگه عربا یونیورسیتی مورا میخانه از اون کسته دیگری میگیرن چیزا موشن باز لیکن وقتی که اونا دمنی معاشره مای اونا کسته نمیتونه کسته تر بیزنس جور کنه استارت اپ جور کنه ریزن چیز است که اونا چرک منی فوج صرف نکده بازو کنکتیویتی و نتورک تو د کار در که تو آدمار بیشناسی فیس تو فیس که بری تو ترست کنه رایت نشو بده که از پیش ما کانسپت کلستر اکانومی رو گفته دیگه تصور شده که مطلب منیزو کسته لازمی است که تو اکسس کنی د کریتیکل انفارمیشن و چیکار شد تو فیس تو فیس میشه که وقتی یک ریزه جای مردمای دیگه خو میشناسه من یک ترید است بزنا کسته انفارمیشن کسته من یک دیگه کسته شیر باز وقتی که تو از منیزی نتورک رو بدر بدی خو انفارمیشن تو اویلیبل نمیشه باز بریز تو سخت است که تو منی تمام انترشونی و بریزو کسته سرمایه گیر کنی اسکیلز گیر کنی انفارمیشن د پیش باشه و یک در تایپ استارت اپس کنی همز خاطر کسته مگا عربا و اینمی چیزا کسته اینا کسته برای اقتصاد اسرائیل کسته خطره و این از خطر ازیم خطر است که آبادی از نام کسته کافی تیز پیدا بشه نه صرف کسته اینا خودون چی کار نمونه و چیزا نمونه دیگه مگه منطب شما اندازه دینی که منی نیکست مطلب تا 2028 کسته آبادی چیزا کسته امی عرب و الترا ارتودکس جیوز را که تو کمباین کنی آبادی از نکسته 29% اسرائیل است لیکن تا 2028 کسی نه 39% میشه یعنی چرک مذهبیه بس کلو چوچم منه کلو اولادم منه کتا کتا خاندانا داره بس منی فوجم صرف نمونه بس کارم نمونه بس چکار نکنیم مطلب تعدادی بیکارار کسته منی اسرائیل کسته ریٹس کسته فل درو تیز میشه مطلب یعنی کسته منی اقتصاد چکه کافی چیز است خب لیستی چیزا کسته دمونیست ناکسته مطلب ختم شده لیکن اینا کسته آخریشی آترس کسته نویسنده کسته هوفول معلوم میشه از خاطر دو کسته هوفول معلوم میشه چرکی اینا کسته درو گبی نتانیاهو رو کسته درو گبش میزنه که اونام گود گول از مو صرف نباشه که ما این قصد پرسنت ترقی نیم بلکه ما منی تاپ اکانومی دنیا کسته ما باشیم مطلب سایز اسرائیل کافی ریزه دیگه تو میخوای منی تاپ اقتصادای دنیا باشی تو بوری قد امریکا و قد چاینا دمونی لیول ازو کسته بوری بسیار کتگا دیگه چرکی آبادیز نه کافی ریز است تو باید دیگه ولی گلوبال مارکت کسته دامننت باشی مطلب اینا درو گول خور کسته این تر مطلب منی شیشته یک ونو چیزیش کسته است دیوم کسته اینا گب یک نیویورک تایمز اکانومیست کسته درو گب زور میده مگه مطلب صحیح ہے کہ مثلا کستا منی اسرائیل کستا پرابلمز داره موستلی پرابلمز اسرائیل کستا فاینانشل است یعنی اقتصادی است گود گورننس است دیگه اموتر کستا انفراسترکچر است مگه ما مسئله انفراسترکچر تو میتونی حل کنی مسئله اقتصاد تو میتونی حل کنی مسئله گورننس کستا حکومتداری کستا تو میتونی حل کنی شرط این است که تو کلچر شرط رو داشته باشی مگه ما کسته مگه اگر تو پیش از ما کسته دو ملک رو بیلی یکشی سنگاپور یکشی اسرائیل مگه ما کسته اسرائیل رو پیک منو چرا که مسئله اسرائیل اقتصادیه مسئله اسرائیل انفراسترکچره
مسئله زو که است گورننس است و اینا تو چنج میتونه تو گورننس پالیسی ار چنج کردی گورننس تو چنج میشه اقتصاد 3 سال تا 2 سال تا صبح نو پالیسی نو چیزا کردی یک بوم اومد اکانومی که است میتونه روز چونه و انفراستراکچر اینوست کردی انفراستراکچر تو فیکس میشه لیکن مسئله درسته که اگر تو کلچر تو همونطور که ما گفته ایشینز والا کلچر است که ما از ناکامی ترس بخوره فیس لوزینگ والا کسته باعث شرمندگی بز مردم اتمپت نمونه این کلچر این ذهنیت رو بدلی کدو کسته بسیار سخته و ما اگری نمیکنم اینجا اگر تو خوب کلچر بیلد کنیم برای مردم ولی کلچر ما از خطر استام زیاد فوکس نو که اگر تو کلچر تو صحیح بود یقین کو باقی چیزا کسته تو دنیا اپورتونیتی میده که مطلب تو از خود حکومت خود جور کنی زمینه خود گرتو بایری اقتصاد خود امپروف کنی انفراستراکچر خود جور کنی که دیگه مسئله خود تو میتونی حل کنی گورننس واسه خود حکومت نداری صبح میتونی خودی حکومت شونی لیکن اگر کلچر تو صحیح نو برای بزرگی پاکستان رو میشه تو پاکستانی کار کارمون از منی زو برو بدارم میشه ریزن چی کلچر شست کلچر فیکس کدو بسیار سخت است از خاطر کسته چیزی کسته خب دوستا ای کسته کتاب کسته تقریبا ختم شما یک ویدیو دیگه جوړم درباره کنکلوژن از کسته لیکن ما کسته اکسایتد هستم یا اولنه کتابی است که مطلب ما کسته د آزرگی گفته قوما کسته برگردان کدام یا مثلا کسته ورد آزرگی ترجمه کدام اگر چی د صورت لکای نکدم چرکه اوسلی لکای ندارم واپس د صورت ویدیو کدام د صورت صوتی شده لیکن د نظر من خوب استیپ است ان شاء الله کسته ما پیش از منش که دیگه کتاب است ما در سوچ نو که مطلب نیکست ما کسته اینی کتاب رو برم The Bond Inside In and Out کسته بسیار در نظر من دلچسب کتاب است دیگه یا که پر مثال کسته درباره بایو تکنولوژی کسته یک سریزی کتاب است لیکن در نظر من کسته ما میخوایم کسته یک از سریز است دیگه این کتاب قد فارورد کم از کم قد آدم لکایش که کسته نوبل پرایز اونر نوبل پرایز کسته گرفته ده و یک از زنای حساب کنه که پاینیرز بوده در منی بایو تکنولوژی کسته نو تکنیکایش که نجور کلا به هر حال برای عام آدم کسته اینا کسته لکایش ده اگرچه ساینتیفیک مطلب ٹاپیکایش کسته میلگه لیکن چرکی برای عام آدم کسته لکایش ده برای عام ریڈر لکایش ده خاطر ما تکنیکل چیزار سلیکت نکردم انشالله کسته ما کوشش تو نور دودن کسته برای جور کنی کم سے کم کسته مو قوما و دوستا کسته انفارمد کسته موشه اگر تو استودنت باشیم کسته تو از بینفیت میگیری اگر تو عام آدم باشیم کسته زنا بسیار بینفیت میگیری لازمی است و یک ایریا است که مدتی دور کسته زندگی نی و بایو تکنولوژی کسته بسیار امپورتنت هم خاطر ما کسته طرف دیجای پالیتیکس طرف رفتم یک کتاب دیگه است ما نامش نمیگم ولی وقتی که مطلب اویلیبل شد ما کسته از توی اینتر لایبرری کسته لون چرکی ایریز مو نداشت ما از کورنل یونیورسیتی کسته و لون کسته گرفتم توی لایبرری سیتی اس خودم کسته و بخیر اویلیبل شد و در متعلق دادر گوه بخیر کسته ورم کسته دیتیل کسته جور منی خب شاوشم خوش دوستان تشکر